بریم سراغ یک سیستم فوق‌العاده خفن و از لحاظ قیمتی فوق‌العاده بصرفه برای آهنگسازی. نکته‌ای که در مورد این ویدیو وجود داره نسبت به بقیه ویدیوهایی که در مورد خرید سیستم هستن اینه که اینجا تمرکز ما روی آهنگسازیه. بقیه ویدیوها احتمالاً بیشتر در مورد گیمینگ و کارهای دیگه باشن، ولی ما اینجا تمام قطعات رو طوری انتخاب می‌کنیم که برای آهنگسازی، تنظیم و میکس و مسترینگ این سیستم قوی باشه. پس تمرکز ما بیشتر روی آهنگسازیه. حالا گیمینگ و این قضیه ها هم راهنمایی میکنم که مثلا اگر دوست دارید میتونید یکم بیشتر هزینه کنید که برای گیمینگ هم مناسب باشه. این دفعه یه پله رفتیم بالاتر و رفتیم توی بازه 27 میلیون. میخوام بهتون بگم که با 27 میلیون چه سیستمی ببندید که خیلی قوی باشه برای آهنگسازی و کاملا جواب کارتون رو بده. توی ویدیو قبلی که مال چند ماه پیش بود تا 17 میلیون رو گفتیم، یعنی شما با 17 میلیون میتونستید یه سیستم خیلی خوب برای آهنگسازی ببندید. حالا الان 10 میلیون رفتیم بالاتر، البته یه چند ماه هم گذشته با اینکه گرونتر شده قطعات، ما 10 میلیون رفتیم بالاتر، یعنی در واقع شاید ما 7 میلیون رفته باشیم بالاتر. میگم چون قطعات همیشه گرونتر میشه. خب اول از همه میریم سراغ سی پی یویی که براتون انتخاب کردم i5 13400F. من اول توی فکر 12400 بودم، بعد اومدم دیدم که 13400 هم اومده، یعنی نسل 13 هم اومده. گفتم چه بهتر، پس الان میتونیم 13400 رو ببندیم. سی پی یویی که من خودم دارم 12400، یعنی اون زمان که من خریدم 12400 بروزترین بود، ولی الان بروزترین 13400. پس به نظر من همیشه قطعات بروز رو بخرید خیلی بهتره. یه نکته دیگه هم بگم، قطعاتی که من بهتون معرفی میکنم چند تا مورد داره. یکی اینکه بروزن، یعنی همیشه سعی میکنم چیزای جدید رو معرفی بکنم. نکته بعدی هم این که نو هستن، همه قطعات نو هستن، قطعات کار کرده نمیخریم. اگر اینجا دقت بکنید نوشته F 13400F یعنی اینکه این سی پی یو داخل خودش گرافیک داخلی نداره. فکر کنم توی قسمت قبلی که تا 17 میلیون بود ما از گرافیک آنبورد روی خود سی پی یو 1200 استفاده می‌کردیم، ولی اینجا می‌خوایم گرافیک جداگانه براش بذاریم که یه کمی قدرت بیشتری داشته باشه توی گرافیک. پس اینجا شما میتونید نسخه Fش رو بخرید که یه کمی ارزون تره. این ترای هم یعنی بدون باکس، ولی شما با باکسش رو بگیرین، یعنی ترای نباشه. نسخه باکسش رو بگیرید که روی خودش فن داشته باشه. ممکنه یه کمی اختلاف قیمت داشته باشه باکسش، ولی حالا میتونید هم خودتون فن جداگانه بگیرید. ولی این سی پی یو نیاز به فن جداگانه نداره، سی پی یو خیلی داغی نیست و همین فنی که توی باکسش وجود داره میتونه کامل خنکش بکنه. خب این از سی پی یو کاملا بروزی است، نسل پنجم 10 هسته‌ای نسبت به 12400 که 6 هسته‌ای بود. این 10 هسته‌ای و 16 ترد داره، یعنی فکر کنم ترد منظورش هسته مجازیه. کلا سی پی یو خیلی خفنیه، کم مصرف، گرمای زیادی نداره، راحت خنک میشه و قدرت خیلی زیادی هم بهتون میده. از اون طرف بروز هم هست. پس سی پی یومون شد 13400F. حالا بقیه قطعات رو ما متناسب با این سی پی یو میبندیم، اوکی، چون تمرکز ما روی سی پی یو و رمه بیشتر. مورد بعدی میریم سراغ مادربردمون همون H610MA. فکر کنم توی نسخه قبلی هم همینو گفتیم، الان هم همینو میگیم. بیشتر از این نیاز نیست هزینه بکنید، یعنی کاملا جوابگوی شما هستش. 2 تا اسلات رم به شما میده، سوکتش به 13400 میخوره، یعنی نسل 13 هم همون سوکت 1700 رو میخوره، یعنی کلیتش اینه که اون سی پی یو به این مادربرد میخوره. حالا اینا هم بگم که این مادربرد خودم هم اینو دارم. 6 تا یو اس بی داره، 2 تاش یو اس بی 2 یا 4 تاش یو اس 4 تاش یو اس بی تیریه یا 2 تاش یو اس بی تیریه، 4 تاش یو اس بی 2، ولی کلا 6 تا یو اس بی میخوره و کلا مادربرد خیلی خوبیه. قیمتش هم خیلی بصرفه است، 5 تومن، واقعا قیمت زیادی نیستش. میبینید همین حدود 5 تومنه. این آگهیه رو بیخیال. سایت های دیگه میبینید که 4 خورده‌ای تا 5 تومن، من میانگین همون 5 تومن رو میگیرم. سی پی یومون هم که همون 9 تومن در نظر میگیریم. خب پس مادربردمون شد H610MA. میریم سراغ رم. یه دونه رم 16 گیگ ما اینجا لازم داریم. فقط نکتهش اینه که 2 تا 8 نگیرید، یه دونه 16 بگیرید. چرا؟ برای اینکه بعداً بتونید یه 16 دیگه کنارش بذارید و 32 بکنید. درسته که 2 تا 8 سرعت بیشتری به شما میده، یعنی اگر شما الان جای یه دونه 16 2 تا 8 بذارید سرعت رمتون بالاتر میره، ولی بعدن دیگه نمیتونید بازی 16 دیگه بهش اضافه بکنید. چرا؟ چون مادربرد ما اینجا
2 تا اسلات رم داره. اوکی، ما اینجا 2 تا مورد داریم، 2 تایش ونجنس، 2 تایش 3200 مگاهرتز، سیلشون 16، ظرفیتشون هم 16 گیگ. دقیقاً یکی هن از لحاظ کارایی. فقط از لحاظ ظاهری اگر میخواید کیستون RGB باشه، یعنی بعداً میخواید توی بخش کیس یه کیسی انتخاب بکنید که RGB باشه و براتون مهمه، میتونید این نسخه رو انتخاب بکنید که RGB خب خوشگل‌تره. ولی اگر کیستون RGB نیست، خیلی براتون اهمیت نداره، یه کیس ساده میخواید ببندید، میتونید این نسخه رو انتخاب بکنید. اختلاف قیمتشون هم خیلی نیست، فقط برای همین RGB بودنشه. ونجنس 3200 مگاهرتز، CL 16، ظرفیت 16 گیگ. مورد بعدی میریم سراغ SSD. توی این بخش اومدم یه کمی دلو زدم به دریا، یه SSD باحال M2 مادربردمون هم کاملا ساپورت میکنه. ظرفیت رو ببین، 1 ترابایت شما حافظه M2 پرسرعت دارید، یعنی دیگه FL رو کلیک میکنی زرت میاد بالا. نکسوس رو میخوای باز بکنی خیلی سریع، آمینسفیر رو میخوای باز بکنی خیلی سریع، همه چی خیلی سریعه. اگر شما اطلاعات دیگه فیلم و عکس و نمیدونم اینطور چیزا دارید، دیگه من به اون بخشش کار ندارم. شما باید یه هارد اینترنال دیسکی بگیرین و بذارین دیگه، اون باشه برای آرشیو اطلاعاتتون. ولی برای این سیستم، یعنی برای آهنگسازی، دیگه شما سمپلی بخواید بریزید اینها 1 ترابایت کاملا جوابه. میریم سراغ پاوری هم که اینجا براتون گذاشتم. اینم باز دوباره پاور خودمه، یه پاور خیلی از لحاظ قیمتی به صرفه، 500 وات و مارکش هم گرین خیلی مارک معتبریه، با اینکه ایرانیه ولی اصلا کیفیتش دستت میگیری معلومه که چیز با کیفیتیه. در کل 500 وات کاملا اوکیه برای این سیستم. من با اینکه گرافیک قوی تری دارم نسبت به گرافیکی که الان میخوام بهتون معرفی بکنم، راحت داره جواب میده، حتی گرافیک قوی ترم فکر کنم جواب بده. مورد بعدی میریم سراغ گرافیکی که اینجا میخوایم بذاریم یه گرافیک خیلی خیلی ارزون و یه چیزیه که فقط کارو در بیاره دیگه. GT 10C راستش رو بخوام بگم قدرت خیلی زیادی نداره برای بازی‌های خیلی قوی و خیلی قوی نه، حتی متوسط، مثلا GTI V رو شاید بتونید راحت بازی بکنید با کوالیتی مدیوم، نه خیلی بالا. من خودم چند سال پیش 1050 داشتم، یه ذره از این قوی تر بود ولی GTI V و اکثر بازی‌ها رو خیلی راحت می آورد. این یکم ضعیف‌تره، قطعاً بازی‌ها رو با کوالیتی خیلی بالا نمیتونید بازی بکنید ولی اوکیه. قیمتش خیلی مناسبه، 3200. حالا ما 3300 در نظر میگیریم. پاور و اینا هم که قیمتاش همه اینجا هست دیگه. ببینید 2300، اینم که 2130، رممون هم که شد 2200 2300. حالا دیگه بستگی به قیمتتون داره. خب گفتیم تفاوت این راهنمای خرید سیستم با بقیه راهنمای خریدای سیستم اینه که ما اول CPU رو میذاریم و بقیه قطعات رو متناسب با CPU میذاریم. بقیه جاها اول گرافیک رو میذارن چون میخوان سیستم گیمینگ ببندن. اول گرافیک رو میذارن و بعد حالا یه CPU فقط برای اینکه اون گرافیک رو پشتیبانی بکنه و اون گرافیک ران بشه. حالا اگر شما میخواید هزینه بیشتری بکنید، یعنی از اون 27 میلیونی که من گفتم بیشتر هزینه بکنید و گیم بهتری بزنید، میتونید بیایید 1650 رو بگیرید. 1650 نسبت به 10C خیلی قدرت بیشتری داره ولی حدوداً 4-5 تومن قیمت بیشتری داره. دیگه میرید مثلا تو 32 میلیون اینها، ولی این بازی ها رو دیگه مثلا اگر 1050 من GTI V رو راحت می آورد، این قطعاً باز از اونم یکم قوی تره و میتونه بهتر بازی ها رو بیاره. میریم سراغ کیس رو دیگه یه چیز سلیقه‌ای بود، واسه همین من نیومدم یک نسخه خودم بهتون معرفی بکنم. توی این بازه های بین 200 2200 تا 2500 600 میبینید اینجا گزینه های زیادی داریم. من اینجا فیلتر کردم، همه رو تو همین قیمت آورده. حالا میانگین ما همون 2300 رو در نظر میگیریم دیگه. ارزون ترینی که بتونید بگیرید اینه که RGB هم هست و خیلی هم کیس باحال و خوبیه، ولی دیگه میگم این یه چیز سلیقه‌ایه، میتونید به سلیقه خودتون یه کیس خوب انتخاب بکنید. کیسی که من خودم دارم، بذار ببینم، من کیس خودم اینه، گرین پارس ایو. حالا من علاقه زیاد به RGB و اینطور چیزا ندارم ولی خیلی خیلی کیس باحال و شکیل و کلا چیز خوبیه، قشنگ اون چیزی که من میخوام و داشت. خیلی خب کیسمون هم همون 2300 در نظر میگیریم. الان مجموع قیمت ها رو که اگر جمع ببندید حدوداً میشه 26600 اینها. من که جمع بستم این قیمت میشد. حالا یکم ممکنه اختلاف قیمت و اینا، ما همون 27 در نظر بگیریم. یه سیستم فوق العاده خفن و بروز. نکتهش اینه که بروزترینه دیگه. نسل 13 ما جدیدتر نداریم، نسل 14 اومده ولی
فکر کنم کورای 5ش هنوز نیومده، ولی در کل دیگه جدیدتر از این سیستم شما نمیتونید ببندید. اونم نسل 5 با 27 میلیون و SSD 1 ترای M2، یعنی دیگه آخر سرعته. امیدوارم که این ویدیو کمکتون کرده باشه و بتونید برای خودتون یه سیستم خیلی خفن متناسب با کارتون بگیرید. لایک یادتون نره، لایک ویدیوها خیلی پایینه. من جدیداً دقت میکنم به لایک ها، میبینم 8 تا 2 تا 3 تا 5 تا، اصلا خیلی خیلی کمه. در کل که لایک کنید اگر دوست داشتید، نظر انگلیسی فراموش نشه. دمتون گرم و سابتون هم چک کنید که نپریده باشه. تا ویدیو بعدی، توی قسمت بعدی یه سیستم غول بهتون معرفی میکنم. اوکی، یه سیستم خیلی خفن دیگه. اونجا قیمت رو یکم میبریم بالاتر برای کسایی که میخوان دیگه یه سیستم خیلی قوی برای آهنگسازی داشته باشن. تا ویدیو بعدی میبینمتون.